الو، سلام، خوب هستین؟ حالشون خوبه؟ من سرمربی تیم فوتسال ایران هستم. همون که دیشب بازی رو به شما باختیم، قهرمانی فوتسال آسیا رو به شما تبریک میگم. خداییش خیلی خیلی بهتر از ما بازی کردیم. شناختم. علیکم السلام، تشکر. شما خوب هستین؟ بازیکن‌هایتان در چه حال هستند؟ اولا که از خدا برایتان صبر آرزو میکنم و دوما با شما و بازیکنان تیمتان اخلاق و ورزشی تمنا دارم. نه دیگه، تو رو خدا اینجوری ما رو شرمنده نکنید. همین که دیشب بازی رو باختیم به اندازه کافی خجالت کشیدیم. خب بازی برد و باخت داره، اما چرا شما جنجال شروع کردین؟ والا واقعیتش این که ما تیم افغانستان رو دست کم گرفته بودیم. وقتی که دیدیم بازی رو میبازیم یک دفعه آتش سوزی شروع شد. کجا آتش گرفته بود که ما ندیم جناب سرمربی؟ نه منظورم این که چیزی آتش گرفت اونجا. کجایتان آتش گرفته جناب؟ میشه واضح تر بگوین؟ نه به خدا آروم نمیشه بگم، اما خودتون میدونید وقتی آدم به بازه کجای آدم آتش میگیره. به هر حال زنگ زدم که عذرخواهی کنم بابت رفتار زشت شبمون. امیدوارم که ما را ببخشید. خواهش میکنم، هیچ گپ نیست. اگر کدام وقت به خاطر بهتر شدن تیمتان نیاز به راهنمایی داشتید، میتوانید همراه سرمربی تیم فوتسال افغانستان تماس بگیرید. حتما کمکتان میکنم. خداحافظ.